به نام خدای مهربان. سلام به دوستان عزیزم در سایت abbasmanage.com. امروز فردای مسابقه با نیوزلند در ورزشگاه سوفای لس آنجلس و دیگه صدا هم گرفته، داد و بیداد کردیم و دیشب هم نخوابیدیم و بچه ها بعد از بازی اومدن اینجا دور هم کلی صحبت کردیم در مورد بازی و مسائل مختلف. حالا میخوام در واقع از اونجایی که یه جورایی یه مینی سریالی در مورد سفر به جام جهانی یه کوچولو توضیح بدم که اصلا چه اتفاقاتی افتاد. خب ما برای اینکه بریم ورزشگاه دوستان پیشنهاد دادن به جای اینکه با ماشین بریم ما با اون مسیرهای اتوبوسی که اینا تعیین کرده بودن از در واقع اطراف ورزشگاه و حالا شهر با اتوبوس بریم و بریم به سمت استادیوم، چون ترافیک گویا خیلی بالا بود، جا پارک گیر نمی اومد و خلاصه ما رفتیم استادیوم. توی مسیر حدود 1 ساعت خورده‌ای، 1 ساعت و نیم ترافیک و اینا با اتوبوس تو راه بودیم. خدا رو شکر خیلی عالی مسئولین مسابقات این کار رو انجام داده بودن، یک فضای فوق‌العاده و منظمی رو درست کرده بودن برای اینکه افراد بتونن به استادیوم برن با یه هزینه خیلی خیلی کم. و نکته‌ای که خیلی جالب بود اون افرادی که بج فیفا داشتن و معلوم بود که از طرف فیفا هستن، اونا داشتن کارهای مدیریت حمل و نقل و کلا این کارا رو انجام میدادن و بی نهایت خوش برخورد بودن و بی نهایت فرندلی بودن، در حدی که بچهای ال ای همش میگفتن چقدر اینا آدمای خوش برخوردی هن، چقدر خوب همیشه لبخند رو لبشونه، چقدر قشنگ صحبت میکنن، چقدر احترام میذارن و اینا. یه جورایی براشون عجیب بود این قضیه. برای من کمتر عجیب بود، شاید به خاطر اینکه خیلی بیشتر با این آدما برخورد کرده بودم، ولی گویا اینجا یه ذره این کوالیتی، این ویژگی که آدما باید داشته باشن برای این کار کمتر بوده و الان خیلی تو این مسابقات خیلی بیشتر بود. یه تجربه خیلی خوبی بود. راننده اتوبوسم قشنگ ما رو آورد توی ورزشگاه. رسیدیم به ورزشگاه، یه مسیری رو باید پیاده میرفتیم از اون ایستگاه. مسیر کوتاهی بود ولی خب چون جمعیت زیاد بود و افراد داشتن میفروختن، نمیدونم نوشیدنی میفروختن و غذا میفروختن و اینا، به سمت ورزشگاه رفتیم و قبل از در ورزشگاه که بخوایم وارد ورزشگاه بشیم یک سری از دوستان ایرانیمون بودن که با پرچم‌های مختلفی داشتن شعار میدادن که حالا بر علیه دولت ایران و تعدادشون هم حداقل اونایی که اون موقع که ما اومدیم تعدادشون شاید مثلا 50 نفر 100 نفر نهایتا بود. حالا اون میگم نمیدونم دقیقاً چند جا تجمع داشتن ولی فکر کنم همون تجمع بود. خلاصه با یه سری عکس‌ها و پرچم‌ها داشتن شعار میدادن و نکته‌ای که بود این بود که اگر کسی لباسی پوشیده بود، لباس ایران، لباس تیم ملی ایران، همون لباسی که با پرچم رسمی ایران حالا به هر ترتیبی هر نشانی از اون توی لباسش بود، اینا شروع می‌کردن به فحاشی کردن. در بعضی مواقع فحاشی‌ها بی نهایت رکیک بود، یعنی اصلا آدم باورش نمیشه. و همینجوری این داستان ادامه داشت و حالا لباسی که ما پوشیده بودیم که من که با این لباس، با همین لباس رفته بودم ورزشگاه، هیچ نشان خاصی از هیچ در واقع پرچم خاصی نبود. حتی کلاهی هم که استفاده کردم کلاه قهرمانی تامپا بی لایتنینگ توی تامپا، مال در واقع تیم هاکی تامپا استنلی کاپ آورده بود و ما این کلاه هم گذاشتیم که آقا اصلا هیچ نشانی، هیچ گرایش سیاسی، هیچی نخوایم مثلا نشون بدیم، مثلا کاری نداشته باشیم به بقیه. موقعی هم که داشتیم رفتیم دوستان هی میگفتن مواظب باشید اونجا یه وقت حرفی نزنید، نمیدونم فلان نشه، اینا یه داستان درست میشه و دعوا میشه و بزن میشه و خطرناکه و اینا. من گفتم که آقا ما که اصلا هیچ پرچمی نداریم و هیچ گرایش سیاسی خاصی هم نداریم و دنبال اصلا این داستان هم نیستیم. ولی چیزی که برای من خیلی حالا بگم عجیب، بگم جالب، بگم غیر قابل باور، هرچی، اینه که اگر که یک گروهی یک گرایش سیاسی دارن، یک گرایش مذهبی دارن، اونا میتونن بیان حرفاشونو بزنن، آقا من این گرایش رو دارم،
یا من به این دلیل فکر میکنم که گرایش من درسته. ولی چرا باید به افرادی با گرایش های مختلف اینقدر حمله بشه و اینقدر توهین بشه بهشون؟ صرفاً به این دلیلی که شما داری میبینی یه سری آدما با پرچم ایران دارن وارد ورزشگاه میشن و بیای دنبالشون عکس و فیلم بگیری و شروع کنی به فحاشی کردن که تو نمیدونم فلانی و بهمانی و اینا چرا داری میری مثلا ورزشگاه، اصلا این تیم ایران نیست و خلاصه دیگه چیزایی که احتمالاً تو ایران هم افراد در موردش میدونن. و این همیشه برای من این سوال بوده که آدما اگر که کسی ادعای آزادی داره، یعنی میگه که آقا جمهوری اسلامی به ما آزادی نمیده که ما حرفمون رو بزنیم، خب یعنی یکی از اون مسائلی که هست اینه که میگن آقا دولت ایران آزادی های فردی ما رو گرفته، خب آزادی ابراز عقیده به فرض، و به این دلیل بده. بعد همون آدما دقیقاً همون رفتاری رو که میگن بده رو دارن انجام میدن در مقابل کسایی که ممکنه گرایش‌های مختلف و متفاوتی حالا لحاظ سیاسی و مذهبی با اینا داشته باشن، و اونم به این شکل با این حد فحاشی کردن و اینقدر دنبال کردن. من نخواستم از این صحنه فیلم بگیرم چون اصلا نمیخواستم تمرکز من و دیگران روش باشه، ولی فکر میکردم که چرا باید اصلا آدم ها اینجوری نگاه کنن به دنیا، و گفتم که آقا بیام در مورد این تجربه که حالا تو استادیوم هم اتفاق افتاد، حالا بعدش هم در مورد مسائل فوتبال هم صحبت میکنم، بیام یه بار دیگه بشینیم فکر کنیم. ببینید ما تو دنیای زندگی میکنیم بی نهایت متنوع و متفاوت از هر نظر، یعنی از تنوع حشرات و حیوانات و پرندگان گرفته تا تنوع کوه‌ها و دریاها و رودخونه‌ها، تا تنوع آدم‌ها، عقاید آدم‌ها، از تنوع در قیافه آدم‌ها، نحوه پوشششون گرفته تا تنوع غذاییشون، یعنی یک دنیای بی نهایت متنوع داریم در تمام ابعاد. خب این خاصیت جهان مادی، تنوع. خب حالا پس این تنوع وجود داره و خواهد داشت، یعنی هیچ وقت قرآن میفرماید، میگه اگر ما میخواستیم شما امت واحد میشدید، خب ولی ما اینو اراده نکردیم. این تنوع وجود داره و آدم ها با دیدگاه مختلفی هستن. اگر از دید قانون بخوایم نگاه کنیم، من اگر یک دیدگاهی دارم میتونم در مورد دیدگاهم صحبت کنم، اما این اجازه رو نباید به خودم بدم که به دیگران فحاشی کنم یا بخوام دیگران رو مجبور کنم که شما هم باید مثل من فکر کنید. و اگر فکر نکنید این تهدیدها، نمیدونم، حالا میگفتن، من که لس آنجلس زندگی نکردم، میگفتن مثلا یه سری از این کارهایی که میکنن میبینن که طرفدار جمهوری اسلامی چه کسانی هستن، فیلماشونو میگیرن، بعد میرن اطلاعاتشون رو پیدا میکنن، آدرساشون رو پیدا میکنن، پخش میکنن تو اینترنت و شروع به آزار و اذیت اینا میکنن. ببینید چقدر این داستان آشناست. حالا چه این گرایش سیاسی مخالف با جمهوری اسلامی، ممکنه یه سری رفتارها هم در موافقت با جمهوری اسلامی تو ایران یا جای دیگه هم این اتفاق افتاده باشه. یعنی میخوام بگم که این دوتا گروه ممکنه این هر دوتاشون این ویژگی رو داشته باشن، ولی از دیدگاه قانونی که حاکم هست بر جهان هستی، ما باید چه نگاهی داشته باشیم تا آسان بشیم برای آسانی‌ها، تا از این جهان لذت ببریم. ما میتونیم هر دیدگاهی داشته باشیم که البته ترجیحاً دیدگاهی که خودمون بهش رسیده باشیم، دیدگاهی تعقل کرده باشیم، تعمق کرده باشیم. ما در واقع افرادی نباشیم که ببینیم جامعه به چه سمتی میره ما هم بخوایم مثل اونا فکر کنیم. هر بار که هر چیزی ترند میشه، اگه یه کسی به ما یه حرفی بزنه به راحتی بتونه ما رو تحت تاثیر قرار بده. امروز سفید باشیم فردا سیاه بشیم، امروز طرفدار این گرایش باشیم پس فردا طرفدار فلان گرایش باشیم، امروز این نگاه به مذهب داشته باشیم فردا اون نگاه به مذهب داشته باشیم، و اینقدر بخواد در واقع اینقدر سریع هر کسی بتونه ما رو تحت تاثیر قرار بده. نه، بشینیم فکر کنیم، بشینیم بررسی کنیم، منطقمون رو بذاریم، یه گرایشی داشته باشیم. حالا که این گرایش هم میتونه در طول زمان تغییر کنه، ولی با انتخاب خودمون، نه با تحت تاثیر قرار گرفتن از دیگران. و بعدش احترام بذاریم به دیدگاه‌های مخالف. نه نیازه که راضیشون کنیم،
نه امکان این هست که دیگران رو راضی کرد، نه امکان این هست که گرایش‌های دیگران تغییر داد. من در مورد یه موضوع خیلی ساده همیشه صحبت کردم، میگفتم اصلا شما امکان داره یک استقلالی رو پرسپولیسی کنید یا برعکسش پرسپولیسی رو استقلالی کنید؟ اصلا امکان پذیره؟ و این یک گرایش ورزشیه. خب یعنی دیگه اصلا خنده‌دارتر از این نداریم که یه چیزی که نه به دین ربط داره، نه به سیاست ربط داره، نه به چه می‌دونم مذهب ربط، نه به نژاد، به هیچی ربط نداره. یارو مثلا بچه بوده، چه می‌دونم داییش مثلا استقلالی بوده، بعد مثلا بازی استقلال رو دیده شده استقلالی، یا برعکسش عموش پرسپولیسی بوده با این صحبت کرده، نمیدونم رفتن بازی دیدن شده پرسپولیسی. یعنی هیچ کس هم نمیدونه که چی شده که من استقلالی شدم یا چی شده من پرسپولیسی شدم، یا رئالی شدم بارسلونایی شدم، یا چه میدونم منچستری شدم و لیورپولی شدم، یا هر چیز دیگه ای. خب یعنی دیگه خیلی دیگه این مثال قابل فهمیه از این جهت که افراد اصلا انتخاب خاصی نکردن، اصلا فکر نکردن، دیگه تیم ورزشیه دیگه. حالا چه معیاری بوده برای اینکه تو انتخاب کنی که کدوم یکی از این رنگا رو طرفداری کنی؟ ولی آیا امکان هست که کسی که طرفدار یه تیم مثلا حالا استقلال، پرسپولیس یا هر چی، بایر مونیخ، نمیدونم دورتموند یا هر تیم دیگه ای هست و هر کشور دنیا هست، فرق نمیکنه، ربطی به ایران نداره ها، بخوای تغییر بدید دیدگاهشو؟ نه، امکان نداره. طرف آقا با هر منطقی سعی میکنه که بگه تیم من بهتر از تیم شماست. خب اگر اون سالم تیمش ضعیف عمل کرده باشه میگه پارسال که ما فلان گل زدیم، پیار سال من 50 سال پیش که ما فلان کارو کردیم. اصلا این بحثی که ما وقتی بچه بودیم در مورد استقلال پرسپولیس داشتیم. بنابراین ما توانایی تغییر دیگران رو نداریم، ولی اگر که میخوایم به همون شکل جهان با ما رفتار کنه، یعنی احترام به عقاید ما بذاره، ما هم باید احترام به عقاید دیگران بذاریم. خب این استاندارد دوگانه نمیتونه وجود داشته باشه که من بیام بگم من بر حقم و این دیدگاه منه و اگر تو مخالف دیدگاه من هستی بیام با بدترین الفاظ بیام به تو حمله کنم. حالا اگر که مملکت خر تو خر بود اینجا، حمله ممکن بود حمله فیزیکی باشه، ممکن بود حمله با اسلحه باشه. دلیل اینکه حالا این حمله فقط با زبان بود و با الفاظ رکیک بود و فحش و فحاشی و اینا بود، به خاطر اینکه میدونستن آقا قانون اینجا هست و شما نمیتونی بگیری یه نفر رو زیر ضرب و شتم قرار بدی یا بزنی بکشیش به خاطر اینکه دیدگاهش با تو مخالفه. خب و این چیزی بود که برای من همیشه این سواله که چرا اونایی که دم از آزادی میزنن اصلا فرقی نمیکنه، هر دوتا گروه خب خودشون به محض اینکه یه قدرتی پیدا میکنن یا یه جایگاهی پیدا میکنن دقیقاً برعکسش عمل میکنن و میگن که شما باید مثل ما فکر کنید. این چقدر ایراده و چقدر این دیدگاه اشتباهیه. نکته بعدی، ببین اگر من یه حرف منطقی دارم، یک اصولی داره، یه منطقی داره صحبت من یا دیدگاه من نیاز نیست که گلومو پاره کنم، من نیاز نیست که فحش بدم به کسی، من نیاز نیست که تحقیر کنم، من نیاز نیست که تخریب کنم. اگر توی آرگومنتی، توی بحث و جدلی یه نفری داره نفر مقابل رو تحقیر میکنه یا داره توهین میکنه بهش، به این دلیل که منطق نداره، به این دلیل که اون دیدگاهی که داره نمیتونه از طریق منطق دیدگاهش رو در واقع بفهمونه و نشون بده دیدگاه درستیه، به خاطر همین متوسل میشه به کارهای دیگه، متوسل میشه به زور، به فحش یا هر کار دیگه‌ای که افراد میتونن انجام بدن. و این خودش این نشونه‌ای از این که آقا اصلا منطقی وجود نداره این وسط. و بعد چیزی که هست اینه که اصلا چرا ما اینقدر برامون مهمه توی بازی تیم ملی ایران، اصلا بازیکنای تیم ملی اصلا چه کار دارن به سیاست؟ یه بازیکنی که کل زندگیش رو از کوچه های خاکی رفته بازی کرده، زحمت کشیده، مگه الکیه یه بازیکن برسه به تیم ملی؟ مگه راحته؟ باید دیگه the best of the best باشی تا مثلا سرمربی تیم ملی شما رو انتخاب کنه. توی تمام کشورها همین داستانه. یه بازیکنی این همه سال زحمت کشیده در بزرگترین آوردگاه فوتبال جهان
در جام جهانی بتونه بیاد خودش نشون بده، به آیندهش خیلی کمک میکنه اگر خوب بازی کنه، قراردادهای خوب میتونه ببنده با تیم‌های بزرگتر و اصلا آیندهش میتونه تغییر کنه. بارها و بارها و بارها دیدیم یک بازیکنی توی جام جهانی یک در واقع کار بزرگی رو کرده، یه بازیکن ناشناخته بوده قبل از جام جهانی ولی کار بزرگی کرده، یه گلای خیلی زیادی رو زده یا چه میدونم پاس خیلی خوبی داده و بعد از جام جهانی با بهترین قراردادها وارد بهترین تیم‌ها شده و اصلا زندگیش تغییر کرده. خب این یه اپورتونیتیه، یه فرصتیه برای هر کسی که بتونه خودش نشون بده. اون بازیکن فوتبال اون چه گناهی کرده که بخوایم به اون فوش بدیم؟ اون تماشاگر چه گناهی کرده که بخواد بره بازی تیم ملی ایران رو ببینه که بخوایم به اون فوش بدیم؟ خب یعنی میخوام بگم چقدر اصلا آدم یه ذره فکر کنه فقط به رفتارش. حالا آیا ما با فوش دادن میتونیم تغییری ایجاد کنیم در کشورمون؟ آیا این روش تغییر ایجاد کردنه؟ به فرض اینکه آقا تو میخوای تغییری در کشور ایجاد کنی، آیا این راهشه؟ و آیا تو خودت همون آدمی نیستی که اگر تو کشور یه کاره بودی 100 برابر بدتر از همه رفتار میکردی؟ تویی که الان قدرت نداری، الان داری اینجوری اگریسیو، اینجوری داره با مردمی که شاید دیدگاهشون مخالف باشه، شاید مثلا طرف اون تماشاگری که لباس تیم ملی رو پوشیده اصلا ندونه این بازی‌ها رو، تو بیا اینجوری باهاش برخورد کنی، اونم یه جمعیتی که مثلا نه اینکه یه نفر دو نفر با بلنگو و با چی و بیان بدوان دنبال یارو رو فیلم بگیرن و اینا، و تو الان قدرت نداری داری این کارو میکنه. اگه زورت باشه که از چنگیز و از مغول هم بدتری، دخل همه رو میاری فقط به خاطر اینکه با دیدگاهتون مخالفت دارن. و این اون چیزیه که حالا باز تو اسکیل بزرگتر برگردیم به کل اون آموزه های من که در موردش صحبت کردم. آقا جهان ما به واسطه افکار و باورهای ما رقم میخوره، نه به واسطه که چه کسی داره حکومت میکنه. به پیر، به پیغمبر سیستم اینجوریه. آدم‌های نشونش چیه؟ چجوری میتونم این ادعا رو ثابت کنم؟ به این شکل میتونم ثابت کنم که توی کشور ایران در این 40-50 سال گذشته 2 تا حکومت کاملا متفاوت بر سر کار بودن و یه سری آدما تو هر 2 تا حکومت نه زندگی خوبی داشتن، شرایط خوبی رو تجربه کردن، و یه سری آدما تو هر 2 تا حکومت شرایط بدی رو تجربه میکردن، حالا چه لحاظ مالی، چه لحاظ کاری، چه لحاظ عاطفی، چه لحاظ سلامتی جسمانی. پس این نشون میده که آقا این که چه کسی داره حکومت میکنه تأثیر خاصی نداره. این که من چه باورهایی دارم، من چه عمل کردی دارم، من چه کانون توجهی دارم، به چه سمتی دارم فکر میکنم، من هستم که دارم زندگی خودم رو رقم میزنم. و بکشیم بیرون از این بحث‌های سیاسی، از این که کی باشه کی نباشه. ما در مسیر درست قرار بگیریم، ما هدایت میشیم، ما آسان میشویم برای آسانی ها. قوانین کشورها تغییر میکنه برای اینکه ما به خواسته هامون برسیم. اینو بارها و بارها صحبت کردم. به همین دلیله که من سالهای سال هیچ داستان و بحث سیاسی رو دنبال نمی کنم. مسخره‌ام هست برای من تمرکزم رو بذارم روی اهدافم، روی برنامه هام، قدم هایی که بردارم، باورهایی که باید ساخته بشه، احساسی که باید خوب باشه و حرکت کنم و خداوند رو فالو کنم و هدایت ها رو دریافت کنم و عمل کنم و پیش برم جلو، فارغ از که کی چی کاره هست. اصلا چی کار دارم به این داستان؟ اصلا مگه مهمه؟ اصلا مگه تأثیر داره؟ و هر چقدر که ما مقاومت داشته باشیم، هر چقدر ما فوش بدیم، هر چقدر ما درگیر بشیم، ما داریم فرکانسی رو به جهان ارسال میکنیم که آدمهایی رو جذب میکنه که اونها هم به ما فوش میدن، اونها هم با ما درگیر میشن، اونها هم مقاومت دارن. خب تو راه برگشت از بازی که دیگه هوا تاریک شده بود، گویا یکی از همین افرادی که در مخالفت با جمهوری اسلامی خلاصه فوش میدادن، دعوا میکردن و شعار میدادن، حالا اینجوری نبود که همشون هم فوشای خیلی رکیک بدن، تعداد زیادی فوشای خیلی رکیک میدادن، ولی اینم نبود که همشون باشه. یه سریاشون هم فقط شعار میدادن
ولی یه بنده خدایی رو دیدیم که گویا افتاده زمین و یک نفر گویا مثلا هلش داده یا بهش حمله کرده یا هر کسی، حالا اون یه نفر کی بوده کسی نمیدونسته. ما موقعی رسیدیم که چند نفری دور یک فردی جمع شده بودن و داشتن میگفتن چی شده، کی بهش حمله کرده، آیا ویدیویی گرفتید و اینا. بعد من گفتم که ببین، قانون هیچ وقت اشتباه نمیکنه. وقتی که شما مقاومت دارید، وقتی شما دنبال درگیری هستید، وقتی شما میخواید افرادی رو قانع کنید، میخواید با افرادی بجنگید، یه سری افرادم اونور هستن که اونا هم اتفاقا مقاومت دارن، اونا هم اتفاقا دنبال درگیری هستن و اونا هم دوست دارن که با شما درگیر بشن و این دو نفری که مقاومت دارن همدیگه رو جذب میکنن و با هم درگیر میشن. خب و نتیجهش میشه درگیری بیشتر و بعد احساس قربانی شدن، احساس خشم، احساس کینه دوباره درگیری بیشتری رو جذب میکنه و این روند تا ابد ادامه داره اگر ما این نگاه رو داشته باشیم. خب بنابراین بیاید برسید به این نقطه‌ای که آقا من دارم زندگیمو خلق میکنم، این بحثای سیاسی، این داستانا، این که کی باشه، این که گلومون رو پاره کنیم، این که بجنگیم، این که اینقدر فکر کنیم که اونها هستن که زندگی ما رو دارن رقم میزنن و اگر اونها تغییر کنن ما شرایطمون بهتر میشه، این یه تله است. سالهای ساله که افراد منتظرن یه شرایط بیرونی تغییر کنه تا زندگیشون بهتر بشه و هیچ کاری در زندگیشون انجام ندادن، به خاطر که فکر میکردن که اون آدمایی هستن که سر کارن، اونا هستن که دارن زندگیشون رو نابود میکنن. ولی اگر که ما در مسیر درست قرار بگیریم و باور کنیم که افکار ما، باورهای ما، عملکرد ما، رفتار ما، شخصیت ما، عادتهای ماست که داره زندگی ما رو رقم میزنه، دیگه کاری به اون بیرون نداریم. ما در مسیر درست قرار میگیریم، ما هدایت میشیم به مسیرهای بهتر، هدایت میشیم. اگر توی کشوری هم شرایط جالبی نباشه، هدایت میشیم به کشورهای دیگر، هدایت میشیم به شهرهای بهتر، به آدمهای بهتر، به موقعیت‌های بهتر، به ایده‌های بهتر. خب و خلاصه این اون چیزیه که دوست دارم بهش فکر کنیم، دوست دارم بهش فکر کنیم و خودم سالهاست که بهش فکر کردم، وارد هیچ بازی سیاسی نشدم، وارد هیچ جریانی نشدم، گلو پاره نکردم برای کسی و مسیر خودم رو رفتم و واقعا یه دیگه نتایج من مشخصه. یه شرایط خیلی عالی، خیلی عالی با هر استانداردی رو دارم تجربه میکنم بدون اینکه اصلا درگیر باشم، بدون اینکه اصلا برام مهم باشه که کی کجاست و چی داره میگه. من یه خدا دارم و من فقط ایاک نعبد و ایاک نستعین، تنها تو را میپرستیم، تنها تو را بندگی میکنیم، تنها تو را عبادت میکنیم و تنها از تو یاری میجوییم. اهدنا الصراط المستقیم، ما را به راه راست، صراط الذین انعمت علیهم، به راه کسانی که به آنها نعمت داده، غیر المغضوب علیهم، نه کسانی که بر آنها غضب کرده، ولا الضالین، و گمراهان هدایت کن. خب این اون چیزیه که در واقع شیوه تفکر من، جهانبینی من. خب و نتیجهش هم مشخصه و ما رفتیم بازی رو هم دیدیم. حالا چیزی که توی ورزشگاه، من توی یه تیکه فایل لایو و اینا هم تیکه چیزام تو استوری هم گذاشتم، البته بچه‌ها اونجا بودن که بهم بگن چه جوری این کارا رو بکنم، اصلا بلد نبودم. این اینستاگرام استوری چه میپرسن، خب الان باید چه دکمه رو بزنم، الان باید چیکار کنم. یه چند تا تیکه گذاشتم توی اینستاگرام، تعداد خیلی زیادی از دوستانم دیدن، فکر کنم نگاه کردم دیدم حدود 70-80 هزار نفر اون استوری ها رو دیدن تو همون مدت کوتاه. و این تیکه هم گفتم که خیلی برام جالب بود که تعداد افرادی که توی ورزشگاه بودن 70,108 نفر. خود اسکوربورد ورزشگاه نشون داد که توی ورزشگاه هست، ظرفیت ورزشگاه 80,000 نفره و ورزشگاه واقعا فول بود. خب و تو این تعداد من حالا ویدیو هم گرفتم، شاید اصلا دارید میبینید ویدیو رو لابلای حرفای من. تو این تعداد من فکر میکنم بالای 50% افراد خارجی بودن، یعنی نه ایرانی بودن نه نیوزلندی بودن، بیشتر مکزیکی بودن. خب یا آسیایی جنوب شرقی بودن. خب و اینا اومده بودن بازی رو ببینن و ایران گل میزد خوشحالی میکردن، نیوزلند گل میزد خوشحالی میکردن، اومدن گل رو ببینن، بازی رو ببینن، یه چه میدونم تفریح بکنن و ورزشگاه رو ببینن و جام جهانی رو ببینن. خب گفتم ببین
این اومده بازی رو اصلا نمیدونه این داستانای گرایش‌های سیاسی تو ایران چیه، این داستان پرچم‌ها چیه، این داستانا چیه، اصلا خبر بنده خدا نداره که یه سری‌ها اصلا اینقدر این بازی رو سیاسی کردن، داره بازیشو میبینه و لذتشو میبره. بنابراین اون چیزی که من با چشمای خودم دیدم این بوده که مطمئناً بالای 50% تماشاگرها نه ایرانی بودن نه نیوزلندی بودن، یعنی هیچ کدومشون دنبال در واقع طرفداری از این دوتا تیم نبودن. و اون دوستانی هم که اون بیرون شعار میدادن و فوش میدادن حتی زحمت نکشیده بودن که بلیت بگیرن بیان داخل بازی رو ببینن. و حالا گفتم اینکه بازیکن‌های فوتبال چه گناهی کردن این وسط و تماشاگرایی که میخوان یه بازی رو ببینن این وسط چه گناهی کردن، که حتی من دیدم یه سری خارجی‌ها بودن، اصلا امریکایی بودن، لباسی پوشیده بودن که شبیه لباس تیم ملی ایران، اونا هم فوش میدادن. بیچاره اصلا نمیفهمیدن داستان چیه، که اصلا چرا ما داریم الان فوش میخوریم این وسط، اصلا چی شده قضیه. که خیلی خیلی زشت بود این رفتار دیگه. در هر صورت از لحاظ ورزشگاه فوق العاده مدرن بود، فوق العاده. یعنی من ندیده بودم شبیه. من نیوکمپ هم رفته بودم، من ورزشگاه خیلی خوب رفته بودم، ولی این دیگه بعدن که دیدم که اصلا گرون قیمت ترین ورزشگاه 5 خورده بیلیون دلار هزینه ساخته شده، با اطرافش حدود 10 بیلیون دلار هزینه شده و امکانات فوق‌العاده اون در واقع فضای تصویری که دور 360 درجه درست کردن که از هر کجایی که شما میشستی میتونستی در واقع تصاویر آهسته و در واقع کلوزآپ بازی رو هم ببینی. اصلا عالی بود. مثلا دستشویی‌ها، خب جمعیت حساب کن 70 تا 80 هزار نفر تو ورزشگاه، چقدر باید دستشویی تأمین بشود که این افراد بتونن ازشون استفاده کنن و صف درست نشه. دستشویی‌ها انقدر تعدادش زیاد بود و انقدر تمیز و پاک بود که با اینکه جمعیت بسیار زیادی داشتن از دستشویی‌ها استفاده می‌کردن هیچ مشکلی پیش نیومد. از بحث امنیت خدا رو 100,000 مرتبه شکر هیچ مشکلی پیش نیومد، همه چیز در نهایت آرامش و امنیت برقرار شد. و خب حالا مأمور و اینا خب زیاد بود، از شریف گرفته کلانترا بودن، پلیس بود، حالا خدا میدونه چقدر پلیس مخفی و FBI و اینا بود توی ورزشگاه یا اطراف ورزشگاه که ما که خبر نداریم. ولی خدا رو شکر یه فضای خوبی بود. اونایی که توی فیفا از طرف فیفا بودن خیلی خوش برخورد بودن، همونجوری که گفتم، چه بیرون ورزشگاه، چه اتوبوس‌ها، چه داخل ورزشگاه. اون سیستم در واقع ورود و چک کردن بلیط و اینا هم خیلی سیستم ساده و خوبی بود. یعنی صف طولانی، حداقل اون چیزی که ما تجربه کردیم، طولانی نبود و خیلی همه چیز با آسایش و آرامش انجام شد. و بازی هم که بازی فوق العاده بود. رامین رضاییان من تو اون فایلا همون موقع که بازی تموم شد گفتم، من قبل از اینکه بازی باشه میدیدم رامین هی دست تکون میده آقا به من پاس بدید، و دیدم اصلا یه پلن خیلی خوبی داره برای ارسال توپای مورب به سمت محوطه جریمه حریف. واقعا بازی خیلی خوبی کرد. بقیه بچهای تیمم بازی کردن. حالا من خیلی وقت تیم ملی ایرانو دنبال نمی‌کردم، مثلا خیلی بازیکن‌ها اصلا نمیشناختم. رامین رو میشناختم و طارمی رو میشناختم و چند تا بازیکن دیگه، و خیلی از بازیکن‌ها رو بیرانوند و اینا که یه ذره قدیمی‌تر بودن. خیلی وقت بود اصلا تو این فضا نبودم، نمیشناختم بازیکن‌ها رو. ولی اوورال بازی خوب بود. انتظار این بود که بازی رو ببریم، هرچند که روز قبلش ما دیدیم اسپانیا با یه تیمی که اصلا چه میدونم مثلا ناشناخته است، کسی اسمشو نشنیده بود، مساوی کرد. اسپانیا قهرمان جهان مساوی کرد. بازی خب بالاخره بازی اول مخصوصا یه ذره استرس داره، سخته. کلا تیم‌ها خیلی به هم نزدیک شدن، همه کشورها، و شیوهی که تیم‌ها دفاع میکنن، شیوهی که پرس میکنن و اینا باعث میشه که خیلی بازی سخت بشه دیگه برای خیلی کشورها. الان ما دیدیم که خیلی کشورها مساوی کردن، تیم‌های خیلی خوب با تیم‌های ضعیف‌تر مساوی کردن یا حتی شکست خوردن. در هر صورت خیلی تجربه خوبی بود، خیلی تجربه فوق‌العاده بود. فقط دوست داشتم که توی این فایل در مورد این موضوع صحبت کنم که ما نگاهمون رو به جهان عوض کنیم. ما اگر یک دیدگاهی داریم نیاز نیست که بقیه قبولش کنن. اولا که دیدگاهمون رو خودمون بهش رسیده باشیم،
نه اینکه ببینیم بقیه چی میگن و فضا چی میگه و بدویم هر بار بریم سراغ دیدگاهی که الان ترنده و الان پاپولاره و نمیدونم یا هر چیز دیگه ای. دوما این باور داشته باشیم که حالا این گرایش‌های سیاسی و اینا هیچ دردی رو از ما دوا نمی‌کنه. ما خودمون هستیم، اتفاقات خودمون رقم می‌زنیم، دنبال اصلا این که حالا کدوم سمت باشیم یا کی سر کار باشه کی نباشیم، خودمون رو از مسیر دور می‌کنیم. و سه اینکه با فحاشی کردن و با این داستان‌ها شخصیت خودمون داریم نشون میدیم، هیچ تغییری که نمی‌کنیم، خودمون از مسیر دور میشیم. 4 اینکه این قانون خیلی مهمه، اگر که ما در مسیر مقاومت قرار بگیریم، اگر ما بخوایم بجنگیم با چیزی، افرادی هم هستن که اونا میخوان بجنگن با ما. خب افرادی هستن که مقاومت دارن و ما اونا رو جذب میکنیم و مسیر زندگیمون یه مسیر همیشه پر از چالش و پر از داستان و پر از درگیری خواهد بود. خب بنابراین سعی کنید که قوانین خدا رو استفاده کنید، روی دوش خداوند بشینید و اجازه بدید که خداوند شما رو هدایت کنه و از زندگی لذت ببرید و توی مسیر قرار بگیریم که آدمای فوق‌العاده، دوستای بی‌نظیر وارد زندگیمون بشن. حالا این تیکه رو من بگم که بعد از اینکه بازی تمام شد، خب ما با بچه‌ها رفته بودیم، دوستایی که اینجا ال داریم با بچه‌ها رفته بودیم ورزشگاه. بعد برگشتیم و خلاصه همه بچه‌ها جمع شدن دور هم دیگه و تا ساعت‌ها نشستیم اینجا، حالا در مورد بازی و مسائل مختلف و اینا صحبت کردیم و یه فضای خیلی خوب بود. جمع ماشاءالله بچه‌های خیلی پر انرژی و دوست داشتنی، واقعاً دوستشون دارم و لذت میبرم وقتی که میام اینجا میبینمشون. نشستیم بازی کردیم و لذت بردیم و تفریح کردیم و بدون اینکه اصلا بخوایم درگیر کنیم سر مسائل حاشیه‌ای خودمون رو. وقتی که شما مقاومت نداشته باشید، جهان آسون میشه برای شما. خب ولی وقتی مقاومت دارید، وقتی درگیرید، وقتی میخواید ثابت کنید، وقتی میخواید بجنگید، جهان آدمایی رو میاره که اونا میخوان با شما بجنگن. میخواد چه تو اداره باشه، میخواد اگه شما با یه کارمندی تو همکاراتون مشکل دارید و میخواید باش بجنگید، میخواید بهش ثابت کنید، میخواید روشو کم کنید، میخواید حالش رو بگیرید، جهان یه سری آدما رو میاره تو زندگی شما که اونا میخوان روی شما رو کم کنن، اونا میخوان حال شما رو بگیرن، اونا میخوان با شما بجنگن و اونا هم در یک کلام مقاومت دارن. خب در جهان هر چیزی جذب کرد، گرمی را کشید و سرد. قسم باطلان را جاذبند، نوریان را جاذبند. خب یعنی داستان اینه. بنابراین بشینیم دنبال زندگی خودمون باشیم، کاری به مسائل نداشته باشیم، از زندگیمون لذت ببریم، مقاومت نداشته باشیم و اجازه بدیم که خداوند ما رو هدایت کنه به مسیرهای بهتر. این درسی بود که از بازی اول گرفتیم که حالا نمیدونم اصلا فایلای ویدیویشو دارم چجوری میذارم لابلای این صحبت‌ها، نمیدونم فقط تصویر خودمو میذارم، دارم فایلا رو میذارم، بعداً فایلا رو جداگونه میذارم براتون، نمیدونم چه اتفاقی میفته، ولی دوست داشتم که صبح روز بعد با صدای گرفته و داد بیداد کرده بازی و بیام در مورد این موضوع با شما صحبت کنم که کمک کنه که در مسیر درست قرار بگیریم. عاشقتونم، هر کجا هستید شاد و سلامت باشید، در پناه الله یکتا. حالا انشالله بازی بعدی رو هم فایلشو میگیریم و در موردش صحبت خواهیم کرد. خدا نگهدارتون باشه.